سلام، خیلی خوش آمدین به کانال من. در این ویدیو قراره که یه اسنک خیلی خوشمزه با هم دیگه درست کنیم. برای درست کردن اسنک به نون اسنک نیاز داریم، گوشت چرخ کرده، پنیر پیتزا، قارچ، سیب زمینی، پیاز، نمک، زردچوبه و فلفل. مقدارش رو در کپشن براتون نوشتم. بریم تا با هم دیگه درستش کنیم. اول روغن رو در ماهیتابه میریزیم. کمی که داغ شد سیب زمینی رو به صورت نگینی خرد میکنیم و اضافه میکنیم. اسنکی که درون منزل درست بشه 100% خیلی سالم تره تا اسنکایی که بخوایم از بیرون بخریم. سیب زمینی رو سرخ میکنیم و به کنار ماهیتابه میدیم تا پیاز رو اضافه کنیم. پیاز رو خرد میکنیم و درون ماهیتابه میریزیم. پیاز هم کمی تفتش میدیم تا به صورت طلایی در بیاد و بعد از اون گوشت چرخ کرده رو اضافه میکنیم. شما میتونید این اسنک رو با سوسیس هم درست کنید، ولی خب با گوشت چرخ کرده هم سالمه هم خوشمزه تره. خب گوشت چرخ کرده رو که ریختیم در ماهیتابه رو میگذاریم که 10 دقیقه بخار پز بشه. برای سرخ کردن قارچ روغن رو اضافه میکنیم، قارچ رو میریزیم و تفت میدیم که کمی سرخ بشه. خب گوشت چرخ کرده و سیب زمینی کمی بخار پز شد. نمک، زردچوبه و فلفل سیاه رو اضافه میکنیم. از هر کدام یک قاشق چای خوری، البته فلفل سیاه نصف قاشق چای خوری اضافه میکنیم، هم میزنیم و قارچمون رو اضافه ماهیتابه میکنیم. خب مواد رو مخلوط میکنیم، در ماهیتابه رو میگذاریم 10 دقیقه تا گوشت چرخ کرده کمی بیشتر پخته بشه. بریم سراغ درست کردن اسنک. نون اسنک رو میگذاریم، پنیر پیتزا رو روی نون میریزیم، هر مقدار که دوست دارید. بچه‌ها که خیلی پنیر پیتزا دوست دارن. و بعد یک لایه از مواد و دوباره پنیر پیتزا و نون اسنک. من به تازگی کانال آشپزی زدم. خیلی ممنون میشم که من رو در اول راه حمایت کنید. خوشحال میشم که نظراتتون رو در قسمت کامنت ها بخونم. خب بله، پنیر پیتزا رو میریزیم و نون اسنک. به این صورت. میتونید اسنک ها رو درون ماهیتابه روی شعله پخش کن بگذارین، درش رو بگذارین تا پخته بشه. اینم از اسنک خوشمزه ما که خیلی خوشمزه و سالمه و بچه‌ها خیلی دوستش دارن. ممنون که تماشا کردید.